یه سوالی من ازت داشتم. توی که 24 ساعت بعد جواب پیام میدی مگه لژندری چست کلش رویالی؟ حالا اینا رو ولش کن. یه سیستم برای دوباره 80 میلیون اینجا رو کن. تموم شد. اگه دوست داری ببینی چی توشه بقیه‌اش نگاه کن. خب بخوام از کیسش براتون شروع کنم. کیسش فاتر مدل 800B. سی پی یوشو براتون نگم که i7 13700 با 1 ترا SSD M2 لکسار که تا صبح فیلم و بازی بریز داخل. گرافیکش هم RTX 4060 8 گیگ از برند زوتک. از رمش نگم براتون 32 گیگ رم 5600 کورسیر ونجنس RGB. دیگه چی میخواد؟ رادیاتش هم رادیات 360 گیرین ARGB. سه لوگو خوبه. اصل کاری پاوره. پاورش چیه؟ پاور 600 وات مدل گرین برونز در کنار یک کاب منیج خیلی خیلی زیبا که مشتری زحمت کشیده. یک کفی برای مشتری. راستی یادم رفت بهتون بگم همه این قطعات روی مادربرد ایسوس B760 پلاس سواره. اگه این سبک ویدیو رو دوست داری و دوست داری کیس‌های خوش قیمت و خوشگل بهت معرفی کنم، فالو حساب یادت نره. آمو قربونش بره.